چی بهش بگم؟ نه الان نه، نمیتونم چیزی بهش بگم. خدایا بهم توانایی اینو بده که جلوی ویدا حفظ ظاهر کنم و همیشه عشق و محبت منو توی دلش نگه داره. نمیخوام از دستش بدم. تو با هم قهری؟ نه، برای چی باید قهر باشم عزیزم؟ پس چرا بی محلی میکنی؟ یکم نه، من ناخوش احوالم، واسه همین الان حالم اصلا خوب نیست. دلیل این حالت منم. اگه اینجوریه من معذرت میخوام. نه اصلا اینجوری نیست. تو لازم نیست عذرخواهی کنی عزیزم. اتفاقا برعکس، من باید ازت عذرخواهی کنم. تو واسه چی عذرخواهی میکنی؟ ویدا، من یه حرف خیلی مهمی رو میخوام بهت بگم. یه چیزی تو دلم. نه. امروز نه. میخوام یه چیزی بگم. امروز فقط حرف دل منو میشنوی. تو خیلی عاشقمی مگه نه؟ عشق اولت منم، درسته؟ میدونی دانیال، پس همونطور که تو منو دوست داری منم همونقدر عاشقتم. 2 روز دور بودن از تو به من فهموند که معنی عشق واقعی چیه، که ناراحتی معشوق چقدر رنج داره. من اینو از دیروز فهمیدم. یعنی تو هم منو دوست داری؟ آره؟ آره دانیال، من خیلی دوست دارم. عشق تو همه گذشته تاریکم رو پاک کرد. زندگی من الان تویی. عشق تو به من زندگی جدید داد. پس یادت باشه قهر تو حتی میتونه جونم رو ازم بگیره. نه جون تو جون منه عزیزم. پس بهم قول بده. قول بده که هیچ وقت دل منو نمیشکنی. هیچ وقت کاری نمی کنی که اعتمادم به عشق از بین بره. قول بده. باشه قول میدم. حالا من چطور بهش بگم که من نه اعتمادش به من از بین میره.